سلام بچه‌ها، حالتون چطوره؟ من امینم و خیلی خوش اومدی به ویدیوی امروز. خب بچه‌ها، امروز یه ویدیو داریم از رونمایی اکانتمون که این اکانت رو من حدود فکر کنم 3 یا 4 سال پیش خریدمش. حالا اومدیم امروز که با هم رونمایی کنیم. خب بریم که داشته باشیم. شروع می‌کنیم از همین پروفایل اکانتمون که 13 بار لجند شده. بعد اوج دمیج هم 1.269، اوج اکوریتی هم 24.59. خوبه. حالا من زیاد روش پلی ندادم، همین تازه من 1 سال روش پلی میدم، بیشتر دست دوستان بوده. بعد موتی هم 4 بار لجند کردم، درخواست بی‌طبیعت. بعد حالا بریم سراغ پروفایلش. اینا رو داره کام خوشگلترینش، خواستنش من تا حالا ندیدم اینه. واسه یه لحظه کجا بود؟ نمیدونم، گمش کردم. آواتار فریم زیاد داره. آواتار فریم کالین کارت هم خیلی داره. اون خیرتوبرت گرمانه زیاد داره کنه. اینم که دیگه هیچی دیگه. یکی هم برای بتل روی رنگش و یکی هم برای مولتی پلیر، یکی هم که لژندری کاراکتر، یعنی اون آخری هرکی داشته باشه این یه کاراکتر لژندری میده. خب حالا بریم سراغ 5 تا دایموند. پلاتینوم نداره، گلدم زیاد دارم. اینم که چی. خب حالا بریم سراغ اصل مطلب. بله دوستان، این اکانت داره 4 تا میتیک و 10 تا لجند که همه رو خودم زدم. M13 میتیکش فول، فنیک هم فول، کیلو فول، گروه فول. MSMC رو توی سومی فکر کنم گرفته باشم، نمیدونم. تامپرم که با گانزو گرفتم. اینم که نایفشه. تایپ 25 رو یعنی آخرین دور گردش بود، به جای اینکه مثلا اسکین رو بگیرم تایپ 25 گرفتم. MX9 هم روی پنجمی گرفتم. AK17 فوله، دیل و AK17 اونم فوله، کیارم هم فوله. BK57 بچه باورتون نمیشه روی دومی گرفتم. اگه باشه حتی ازم به شما نشون بدم. بله هست. روی سومی گرفتم، خیلی سفید بودم. آره. بعد حالا بریم سراغ اسکینام. 205 تا اپیک دارم، یه دون لیجند. اسکینای گردونم که به جز اون این بر باندل بود، یه دونه اینه. بچه راستی هولگرمتیکو و چی SMG کیرشوناین هم یعنی فوله به جز خودگان. حالا یه روز باید یه 5 که سی پی بزنم اون دوتا هم بگیرم. اینم همینطور، هولگر هم همینطوره. اینم که اسکینشو. بعد اینم اسکینه بکنم، نمیدونم کیلوبات بود، تو کامنت ها برام بنویسید. بعد سراف که اینا برای بتل پس و اینم هست. این برای فکر کنم اسم گانشو نمیدونم، فراموش کردم. و میس و این برای تایپ 25 دانلود ندارم. تایپ 25 و این هم اسکینم FTL، اسکینم MX9. بعد آرتری اسکینم چیه؟ فنیکه.
گلومم گرفته. سایرن هم که برای چیه دیل. اینم تو فکر کنم 5 گرفتم. کلا سفیدم. که اسکین ملت داون. وان هریس. این وانو من توی فول زدم. فول دیگه کنم نتونستم تو دومی سومی بگیرم. فول کریتشو زدم. اینم همینطور کیتی 6. بعد دیگه خدمتتون بگم که اینم که اسکین هالیدیه که سایفده و دیلش. و دیگه اسکین داره میبینید دیگه. اسکین حاج کریم، گروه و کیوکیونایی که گفتم فول به جز خود کاراکتر. اینم یک کریت بود که برای چاپ لژند و اینا بود. اینم از اونجا گرفتم. بعد ایجکس اینم فکر کنم نمیدونم باندل بود. اینم که بتل پس و دیگه هم. حالا میرسیم به ماشین و اینا که دیگه به قول معروف دیگه گفتن ند. بعد بچه این اکانت من چی هم داره؟ یه چسر لیجند هم داره. خب بچه ها رسیدیم به پایان ویدیو. خیلی ممنونم که تا آخر این ویدیو رو تماشا کردید. حتما لایک کنید. اگه دوست داشتید کامنت بذارید درباره ویدیو. کانال ما رو سابسکرایب کنید. فعلا خدا نگهدار.